از ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت است که مرد نزد پیغمبر صلی الله علیه و سلم آمد و گفت: ای پیغمبر خدا، کدام انسان سزاوارتر است که نیک با او مناسبت نمایم؟ پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمود: مادرت. گفت: بعد از آن کی؟ پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمود: بعد از آن مادرت. گفت: بعد از آن کی؟ پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمود: بعد از آن مادرت. آن مرد گفت: بعد از آن کی؟ پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمود: بعد از آن پدرت. روایت بخاری و مسلم. از ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت است که پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: زیان و خسارت باد، سپس زیان و خسارت باد، سپس زیان و خسارت باد شخصی را که پدر و مادر یا یکی از آنها را در می‌یابد و داخل جنت نمی شود. یعنی خدمت و رضای پدر و مادر سبب داخل شدن به جنت است. روایت احمد و مسلم.